سلام چات چی میگی اینجا؟ سلام چات چطوری؟ در ما خیلی خوش اومدید به این ویدیو. بچه داخل این ویدیو بچه خیلی ازم درخواست کرده بودید که برو پلاگین پرکتیس یاد بده. بچه گیم مود پرکتیس پلاگینش اسمش استیک پرکتیسه و پولیه و پول بدی به خیلیش و شما که پول ندارید به خیلیش. و اگرم بخوام یه جور یادش بدم از این جایی درش بیاد خیلی ساختش سخت و طول میکشه و پدر در میاد. آره و یاد چی تصمیم گرفتم که چی میگم روانی میکردیم یه پلاگین دیگه بذارش یاد بدم و خیلی شبیشه. دروغ میشه واسه نره ولی خب باید ساخت دوله و میتونید باش دوال اوکی بکنید. ولی خب یه روشایی هم هست میتونید مثلا بیاد باش نمیدونم استیک فایت، نمیدونم سومو سوپ و آره از اینا HUDC این چیزی که اسم اینا اوکی بکنید و خیلی ساده است. الان تو یاد میدم. لینک پلاگین زیر ویدیو هست و بچه‌ها ساخت سرور ماینکرافت هم داخل ویدیو قبلی یاد دادم. لینکش هم بالای صفحه میادم داخل دیسکریپشن قرار دادم. چک کدام ببینید و لایک بکنید کامنت هم بذارید دیگه. آره و بچه‌ها ویدیوی ریختن پلاگین هم گذاشتم. اینم بگم بری کشتن بچه ها برای ویدیو باید بلد باشید که چطوری چند تا مپ داخل سرور بسازین، چون باید کلی آرنا باشه دیگه داخلش پلیرها پی وی پی بکنن. و لینک ویدیوی آموزش ساخت چند تا مپ داخل سرور هم یاد دادم. فکر نکنم چیزی مانده باشه بگم دیگه. خلاصه پس بریم سراغ ویدیو. قبل از اینکه بریم حتما لایکش بکن چون ایدز میگیری اگه کار نکنی. آره اگرم ساب نکردی خدا بکن چیز ساب کن. آره دیگه بچه‌ها بیاین. بچه یار نه خیلی رندوماتیک خودم درست کردم، یعنی خودم درست نکردم با یه بنده خدای درست کردم که او بنده خدای مرد نماندش. 2 نفر لاشی بیرش آمدن. خب آره و بچه ها ببینید آرنای ما باید یه نقطه اسپان آبی داشته باشه، یه نقطه اسپان قرمز. اصلا آرناش هر جوری میخواد میتونه باشه، میتونه مثلا رو هوا باشه، بینش مثلا فضای خالی باشه، میتونن وایچ بمیرن. آره و خیلی فرقی نداره. ما الان آرنامون برای دوئله و الان چطوری بسازیم مثلا یاد میدم. بچه پلاگینش اگه میخواست ببینید ریخته شده یا نه اسلش پیل بزنید که پلاگین دوال ریخته شده. لینک پلاگین اسپیکاتش داخل دیسکریپشن قرار داره. پلاگین فری میتونید برید و اشغال بکنید. خلاصه باش اسلش دوئل هلپ هم بزنید کامنتش برای شما بالا. هلپ چه دوئل خالی بزنید کامنتش برای شما بالا میاد. ولی خب ما با دوئل فعلا کاری نداریم. ما میزنیم دی اس بچا. دی اس یعنی دوئل ستاپ. گلو میکم گرفته ساری. و آره DS برای اینکه بچه ما کلا 3 مرحله داریم: ساخت آرنا، مشخص کردن نقطه اسپان 1، مشخص کردن نقطه اسپان 2. تمام شد 3 مرحله ساخت آرنا، اسپان 1 و 2. و برای ساخت آرنا اسلش DS یعنی دوال ستاپ و یه تپ که بزنیم داشته میشه دوال ستاپ کریت. فاصله یه اسم براش میذاریم، مثلا میزنیم YT آرنای YT آرنا یوتیوب اینتر. خودش راهنماش میگه عقل مانده چیز، یعنی آره توی که داری سرور میسازی. نوشته successful create to set a spawn point for this arena use that command dual set YT1. خب ما بریم پوزیشن شماره که مشخص کنیم. بابا هنوز نساختم داری خودم رو پاره میکنید. خب میایم نقطه اسپان شماره که وای میسیم هر کی منو بزنه بتسفنه بروور. و آره اسلش DS و set. اسم آرنامون چی بود؟ اسم آرنامون وایتی بود. پوزیشن چیه؟ پوزیشن 1. DS set که مینویسین و اسم آرنا و پوزیشن شماره 1 یا 2 یک مثلا اینجا میزنیم. خب پوزیشن 1 set شد. بریم سراغ پوزیشن سراغ پوزیشن 2. هم دفعه شدن لاشی ها رو چه سری میون. چه خواستم بزنم؟ DS set YT. ولی خب این پوزیشن شماره 2 ست شد. بچه ها تمام شد. ما آرنا رو فیکس کردیم. حالا وقت ساخت کیته. وقتی پلیر آرنا رو انتخاب میکنه تو دوئل میده یک کیت هم انتخاب بکنه که باش پلی بده دیگه. مثلا ما شمشیر آیرونی میاریم. نام آیرون هلمت، میدونم دایموند چست پلیت و شلوار دایموندی و دوباره باز آیرون بوتس. بعد یه چه داشته باشیم مثلا 4 تا 5 تا گلدن اپل و 10 تا از اینا و یه دانه پوشن ریجنریشن هم بذاریم و
اینم از کیت ما گایز. مثلا یک کیت که میتونه مثلا از ناکپک استیک بیاد درست بکنید، یعنی دان استیک بیاد و روش اینچنت ناکپک بزنید و آره برای مثلا آرنای سومو اسلش دی اس همون دوئل ستاپ فاصله ست کیت بچه. ست کیت چیه؟ سیو کیت فاصله اسم کیت، مثلا اسمش هم میذاریم آیرون. اسم کیت گذاشتیم آیرون. کل آیتم های تو اینونتوری ما رو دیلیت میدیم، رو فرود میایم و گیم مود ادونچر. بچه اگه میخواید لابی درست بکنید آموزش کار با پلاگین دلوکس ها گذاشتم، میتونید با دلوکس ها یه لابی خفن هم درست بکنید بره سرورتون و آره اونم داخل دیسکریپشن لینکش قرار میدم، هم دیر نزنید. و الان میخوایم دوئل بدیم به بچه ها. مثلا الان باید مثلا یه هولوگرافیک درست بکنید تو هوا مثلا داخل لابی که توتوریال یعنی آموزش دوئل دادن باشه و پلاگین هولوگرافیک هم آموزش دادم، لینکش باز داخل دیسکریپشن هست. پلیرها فقط کافی این کارا بکنن اسلش دوئل و اسم حریفی که میخوان به مبارزه بطلبنش، مثلا علی فاکس، دوئل علی فاکس. و اینجا به اینا دست نزنید، حالا بهتون توضیح میدم. کیت سلکشن رو مثلا یه کیت انتخاب بکنیم. کیت اول کیت لول بود که من قبلا ساختم و کیت آیرون. خب ما کیت آیرون انتخابش میکنیم. اینجا نوشته آرنا سلکشن، دو تا آرنا داریم، آرنا وایتی آرنا ای آر 1. خب ما آرنا وایتی انتخاب میکنیم. اینجا یه جا کجا خواستم بیام، اینجا میتونید بت یعنی میشه یه جوری بت توره و میتونید جایزه مشخص بکنید، ولی خب ما قرار اینجا سر $0 پلی بدیم و روی سند فقط ما دو تا عوض کردیم نزن کیت و آرنا. خب ما کیت انتخاب کردیم، آرنا انتخاب کردیم و اینجا رو سند ریکوست اینجا رو سبزا بزنید سنده و بغل دستش کنسله اینا رو سند میزنیم. الان برای تاها میره، برای علی فاکس یعنی علی فاکس اکسپت کو تی میزنه رو اکسپت کلیک میکنه و آره وارد میشه و گو سریع آرمورا رو بپوشیم، غذا رو بیاریم جلو دستمون و حمله کنیم. همونطور که میدونید علی فاکس هم آره آیتما رو داره و الان بولی میشه. میتونیم چیزم زمینم بکنیم، من ازم بیادب تر بیاد. عرفانی که جلو دست و پا میگیره. خب این که بولی شد و الان به عرفانم مچ که تمام میشه به نقطه اسپان شوتت میکنه و الان به عرفانم دوئل بدیم. دوئل عرفان و این بار کیت لول انتخاب میکنیم و آرنای ای آر 1 سند میکنیم. تی بزن رو اکسپت کلیک کن عرفان. بلدم خود نایس. خب داری آرمیرا رو بپوشیم و بروش سگی بدیم. یاو داره برا من تیر میزنه آخه. علی تو چه کارش داری؟ علی نو چرا پرتش کردی؟ الان من چطوری برم ای علی نمیذاره ساله، ای علی بی ادب تر بیاد. من توی نو سگی آره و الان علی هم بولی. خب بچه ها مرسی که تماشا کردید. حتما ریپورت چی؟ حتما لایک بکنید، کامنت بذارید، آره فوش بدید. نه فوش به منم به کسی که از من میرن بدید. آره دو نفرم چنل ندارن. فکر کنم یکیشون داره، اگه داشته باشه زیر ویدیو حالا میذارم. لایک نکنید، ریپورت کنید. بذارید کامنت بذارید، اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب بکنید که داره ورشکست میشید اگه ساب نکنید. آره خدا کتکتون میزنه. و برید بقیه ویدیو رو هم ببینید، به بقیه رفیقاتون هم اینوایت دیسکورد چطور بدونید چنل منم بدید که بیان ساب بکنن اونم و سابای من زیاد شو من بتونم خفن شم. آره خفن هستم و خفن ترشم. بعد دیسکورد هم حتما جوین شید، چون اگه جوین نشید ایدز میگیرید. و با ویدیوی بعدی خداحافظ. آره دیگه همین بود، خداحافظ. بای.